شروع کن که این من گرسنمه. آره خب بگو ما غذا میخوام. نه اون برای این ترشیه. ترشیه چیزه اسمشو نمیدونم. تموم شد؟ آره. اصلا بریدم. این موادی که باید بزنی توی بیدم. تو چی باید بزن؟ بزن تو نی دیگه. نفست میباره توی بچه اصلا امتحان که چرته بکنی چیزی که تو روی خوردیم.
فقط بره. اینو من میگم دیگه بدیم به یکی. خب یه گزینه بعدی. بیا دوست نشدی اینا رو بازی نمی کنی که مامان. بچه بودم. چرا بوی ترشی میده تو؟ این چیه؟ اینو من بچه بودم داداشم کلاس دوم ابتدایی بودم داداشم برام گرفته بود دایی آره صندلی و دایی مشتبه آره بچه مشتبه جونم اینو نگه داریم فکر کنم باید چیز کنم
از خورده پارچه هاتون اینو درست نکنید، چون من پارچم کم بود گوشگیراش کوچیک شد. وای خدا چرا کوچیک شد؟ باید گوشگیرش بزرگتر باشه. مشکل ندارم دیگه، درست کردیم دیگه. چه ناز شد. میخوایم بریم برفازی. حالا اینی که دوختم میخوام اینم استفاده میشه. اگه پارچه داشتم مطمئناً گوشگیریشو بزرگتر میدوختم، ولی خب چون پارچه نداشتم تیکه پارچه هم داشتم چیز میکردم، ولی خب اشکال نداره، بعدم نشد. ولی به این بارونی هم نمیاد، به اون یکی بارونی میاد. این چیکار کنم؟ گوشگیرمو نبرم مثلا ها، کلا بذارم یهو نمیدونم. حالا اینم میبرم، کلا هم میبرم دیگه. خاله فایزه بتر کنم بچه ها